درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال جدید شهر دور، خلاصه قسمت اول و کامل قسمت دوم ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و حتما زنگوله رو هم روشن کنید. سریال شهر دور راجع به زنیه که شوهرش توی تصادف فوت میکنه و به وصیت شوهرش اونو از کانادا میاره به ترکیه، شهر خودش ماردین. شهر ماردین توی جنوب شرقی ترکیه واقع شده که از 3 قومیت کرد و عرب و ترک تشکیل میشه. خانواده شوهر آلیا از ثروتمندا و سرشناسای شهر ماردین هستن. توی ایست بازرسی موقع تحویل گرفتن جنازه خانواده شوهرش نمیان و نوچه هاشون رو میفرستن. در واقع جهان برادر شوهر آلیا درگیر یه جنگ خانوادگی هستش. در نهایت جهان میاد و وسط راه آلیا و بچه برادرش و جنازه برادرش رو با خودش میاره خونه. آلیا زمانی که میاد خونه خانواده شوهرش متوجه میشه که اونا همشون اسلحه دارن و وضعیت جوری نیستش که بتونه با بچهش بمونه. مادر شوهرش هم روی خوشی بهش نشون نمیده. خواهر شوهرش ناره با پسر عموی خودش قبلا همدیگر رو میخواستن، ولی به خاطر اختلافات خانوادگیشون ناره با مردی ازدواج میکنه که دوستش نداره. الانم حامله است و شوهرش هم تو زمان حاملگی کتکش زده. برادر شوهر کوچیک آلیا، کایا، اونم عاشق دختر عموش خواهر شاهین هستش. آلیا اسم بچه خودش رو دنیس صدا میکنه، ولی در واقع شوهرش اسم برادر شوهرش جهان رو روی اون گذاشته. بچه با خانواده پدرش و اون خونه خیلی خوب میگیره و خیلی دوست داره که اونجا بمونه. ولی آلیا دنبال فرصتی هست که بخواد فرار کنه. پدر شاهین یعنی عموی جهان به جرم حمل اسلحه دستگیر شده و با مامورا میارنش سر خاک برادرزادش. اونجا با حسن برادر صداقت درگیر میشه. از اونور دمیر، کسی که مشکل خانوادگی دارن با آلبوراها، میاد سر خاک و برای آلیا مزاحمت ایجاد میکنه. آلیا رو از دستش میکشن بیرون و شب وقتی که همه دارن غذا میخورن و شلوغ پلوغه، آلیا میره لباسای خدمه رو برمیداره و تن خودش رو بچهش میکنه. ولی وسط حیاط که میرسه جهان میبینتشون و با آدماش دنبال ماشین عزت وکیل آلیا میافتن. از هر دو طرف جلوی ماشینشون رو میگیرن و بچه رو از توی ماشین برمیدارن و میبرن. آلیا هم شروع میکنه به ناراحتی کردن و با جهان درگیر میشه و اسلحه‌ای که دنیز از اتاق عموش برداشته بوده رو آلیا گذاشته بوده توی کیفش. اسلحه رو بیرون میکشه و به برادر شوهرش شلیک میکنه. قسمت دوم. کایا اسلحه‌اش رو از دست آلیا میگیره و آلیا هم به همراه جهان و بقیه سوار ماشین میشه و به خاطر وضعیت جهان باهاشون میره. عزت تنها میمونه و وقتی که سوار ماشین میشه نوچه جهان اسلحه میذاره زیر گوشش. آلیا به برادر شوهراش میگه من دکترم. زود باشین جلوی خونریزی رو بگیرین تا برسیم خونه. وقتی که میرسن خونه صداقت یه چک میزنه تو گوش آلیا و بهش میگه تاوان این کارت رو پس میدی. جهان نمیخواد به خاطر وضعیت آلیا بره بیمارستان و دکترشون هم میگه که من الان نمیتونم بیام. آلیا گوشی رو میگیره و میگه من دکتر هستم، وسایل مورد نیاز رو برام بفرستین، خودم گلوله رو در میارم. نوچه جهان عزت رو میاره وسط بیابون. آلیا دستاشو استریل میکنه و صداقت بهش میگه اگر بلایی سر پسرم بیاد نمیتونی زنده از این عمارت بری بیرون. آلیا همه رو بیرون میکنه و جهان ازش میپرسه تو دکتر چی بودی؟ آلیا میگه دکتر زنان و زایمان هستم، ولی تا حالا گلوله بیرون نیاوردم. زخمای روی تن جهان توجه آلیا رو به خودش جلب میکنه و آلیا گلوله رو بیرون میاره و زخم جهان رو بخیه میزنه. شاهین نگران ناره هست و حواسش بهش هست و از اونورم به نظر میرسه که خدمه خونه عاشق شاهینه. آلیا میاد بیرون و به خانواده جهان میگه که گلوله رو بیرون آوردم و اونا میرن بالا سرش. آلیا دستورات لازم برای غذا و مراقبت جهان رو بهشون میده و وقتی که میره توی اتاقش میبینه که بچه نیست. میاد بیرون و مادر شوهرش صداقت میگه اسم اون بچه جهانه. اون میره توی اتاق باباش میخوابه. لزومی نداره که پیش تو باشه. برو دعا کن که پسرم رو درمان کردی. وگرنه هیچکی نمیتونست از دستم نجاتت بده. بدون تو زندگی کردن رو یاد میگیره.
آلیا شروع میکنه به گریه و داد و بیداد و میگه من میرم پیش پلیس. صداقت میگه اگر میخوای برو. اون وقت به جرم تیراندازی به جهان دستگیر میشی. فیلم دوربینای مداربسترم میفرستم کلانتری. حالا هم برو توی اتاقت. ناره میاد آلیا رو میبره توی اتاق دنیز و خیال آلیا راحت میشه. صبح که میره پیش پسرش برای صبحونه آمادش کنه، هرچی به عزت زنگ میزنه میبینه که جواب نمیده. میره توی اتاق جهان و پانسمانش رو عوض میکنه و وقتی که دنیز میاد، جهان به شوخی میگه مامانت منو کتک زده. پاکیزه صبحونه آقا جهان رو میاره و دنیز هم با عموش صبحونه میخوره و قرار میشه که هر کی باخت بازی کامپیوتری بخره. دوست دختر جهانم دائم بهش زنگ میزنه و جهان رد تماس میده. آلیا به هتلی که عزت توش بوده زنگ میزنه و اونا هم میگن از دیشب برنگشته. میاد سراغ مادر شوهرش رو میگه چه بلایی سر عزت آوردین. صداقت میگه اگر میخوای دوباره بهش زنگ بزن. وقتی که آلیا زنگ میزنه گوشی دست صداقت زنگ میخوره. صداقت به کایا میگه ببرش تا ببینه که چطوری کسی که خیانت کرده تاوان پس میده. شاهین و مادرش رفتن ملاقات پدر شاهین و اونجا دارن راجع به آزادی پدر شاهین صحبت میکنن. پدر شاهین میگه جهان نمیذاره که من از اینجا بیام بیرون تا زمان مرگم. تو باید یه کاری کنی که رئیس آلبوراها بشی. کایا آلیا رو میاره به بیابونی که عزت رو بردنش وسط منطقه مین گذاری شده گذاشتنش. نوچه جهان با دستگاه میره وسط منطقه و عزت رو با خودش میاره. وقتی عزت رو میرسونن جلوی هتل، آلیا بهشون میگه شماها اینجا وای نستین و برین. من بهش رسیدگی میکنم. نمیخوام شماها اینجا باشین. عزت وقتی که یکم حالش بهتر میشه به آلیا میگه اونا ازت شکایت میکنن به خاطر شلیکی که کردی. منم بیشتر از این نمیتونم اینجا بمونم. با اولین بلیتی که گیرم بیاد میرم و تو هم بچت رو بذار و برگرد. اونا خیلی پول دارن. بهترین زندگی رو براش میسازن. حتی بهتر از اون چیزی که توی کانادا داره. آلیا میگه من هیچ جایی بدون بچم نمیرم. صداقت وقتی که به کایا زنگ میزنه و میفهمه که آلیا با عزت تنها مونده خیلی عصبانی میشه و میگه چرا با اون مرد توی یه هتل مونده؟ ناره به مادرش میگه این بلاهایی که سرش آوردین کمش نبود ولش کنین. به شوهرش زنگ میزنه که بره هوای آلیا رو داشته باشه. جهان وقتی که از اتاقش میاد بیرون و ناراحتی مادرش رو میبینه و میفهمه که آلیا پیش عزته میره دنبالش. عزت به آلیا میگه تا شب خیلی وقت هست. اگر نظرت عوض شد بیا برگردیم. آلیا وقتی که از هتل میاد بیرون شوهر ناره رو میبینه و ازگان خودش رو معرفی میکنه و میگه ناره به هم گفته که حواسم بهتون باشه. با هم میشینن به گپ زدن و ازگان میگه من مدیر بانک هستم. جهان به خاطر پرونده قضایی که داره نباید از توی روستاشون بیاد بیرون. وقتی که دوست دخترشون رو اونجا میبینه میگه چرا اومدی اینجا؟ مینه با جهان یکم صحبت میکنه و بهش میگه دلم برات تنگ شده. شب بیا ببینمت. از اون برم ازگان داره راجع به خودش و خانواده آلبوراها برای آلیا صحبت میکنه و به آلیا میگه بوران شوهرت سلیمان بایبارس سردسته خانواده باربارس رو کشته. بعدش هم فرار کرده و رفته. آلیا تعجب میکنه از اینکه شوهرش یه همچین جرمی رو مرتکب شده بوده و وقتی که جهان آلیا رو پیدا میکنه از جهان میپرسه که آیا صحت داره این قضیه؟ جهان از دست ازگان عصبانی میشه و به آلیا میگه بعداً صحبت میکنیم. آلیا شروع میکنه به دویدن و میره یه تاکسی میگیره. جهان و شاهین هم به دنبالش میرن. کایا که عاشق دخترموشه اومده جلوی دانشگاه زرین. آلیا میره سر خاک شوهرش و بهش میگه تو رو خدا بهم بگو که خوابم یا بیدارم. بغلم کن. بهم بگو تموم شده همه چیز. یکی بگه که اینا همش دروغه. جهان میاد سر خاک و میگه کاشکی که به منم یکی همینو بگه. آلیا میگه آخه چطور تونسته همچین چیزی رو سالها پنهان کنه. من نمیتونم الان از بوران حساب پس بگیرم ولی تو برام تعریف کن. جهان میگه به خاطر انتقام گرفتن بوده. میخواستن از زمینمون که لب مرزه اسلحه قاچاق کنن. بابام هم بهشون اجازه نداد. بعدش سلیمان عموی دمیر بابام رو کشت. بوران هم برای اینکه انتقام بگیره سلیمان رو کشت. این اتفاق مال 10 سال قبله. آلیا میگه دمیر آدم نرمالی به نظر نمیرسه ولی گفت که کار من نبوده. شایدم واقعا حادثه بوده.
اون مرد پناهنده واقعا اونجا زندگی میکنه و شناخته شده است. صبح بارون میبارید، جاده خیس بود. گفت که سر خوردم و فرمون رو نتونستم کنترل کنم. زخم جهان شروع میکنه به خونریزی کردن و آلیا و شاهین سعی میکنن که ببرنش تو ماشین و برگردن. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. زرین از اینکه کایا میاد جلوی دانشگاهشون و میخواد به همه بفهمونه که این دختر مال منه، ناراحت و توی ماشین با همدیگه جر و بحثشون میشه و کایا میگه من دوستت دارم. دوست داشتنم اشتباه نیست. عاقبت ما مثل شاهین و ناره نمیشه. وقتی که آلیا و جهان و شاهین میرسن خونه، صداقت میگه نیازی نیست تو بری ببینیش. دکترش اومده. دکتر جهان میگه به زنداداش تبریک میگم، خوب بخیه زده. اگر مواظب باشی زود خوب میشی. صداقت نوش رو با عموم میفرسته بیرون و وقتی آلیا حال جهان رو میپرسه، صداقت میگه چرا نگرانی؟ میترسی که مثل عزت شب تا صبح تو منطقه مین بمونی؟ اون تونست سالم بیرون بیاد ولی تو رو مطمئن نیستم. آلیا میگه ما دیروز بوران رو خاک کردیم. چطور میتونی این کارهای کثیف رو انجام بدی؟ صداقت میگه پر رو، تو کی هستی که داری غم منو زیر سوال میبری؟ خونریزی قلبم بند نیومده. مجبورم صورتم رو با سیلی سرخ نگه دارم. تو چشمات میبینم که چه جسارتی داری و چه کارایی میخوای انجام بدی. آلیا میگه آره از چیزی نمیترسم و خیلی شجاعم. از اینجا میرم و نمیذارم که پسرم مثل باباش قاتل بشه. صداقت وقتی که میفهمه این چیزا رو عذرخواه به آلیا گفته و مقصرش هم ناره هستش، ناره رو با خودش بر میداره و با عصبانیت میبرتش توی اتاقش و بهش میگه به خاطر شاهین هنوز داری ازم انتقام میگیری؟ برای اینکه منو دیوونه کنی به اسکان زنگ زدی؟ برای اینکه راه برگشتم نداشته باشی حامله شدی. میخوای دل منو به درد بیاری ولی خودت رو بدبخت میکنی دخترم. با شاهینم که نمیشد ازدواج کنی. شاهین بیرون اتاق داره صحبتاشونو میشنوه. ناره وقتی که از اتاق میاد بیرون از ناراحتی میفته روی زمین و شاهین بغلش میکنه میبره توی اتاقش و آلیا هم در رو روی صداقت میبنده. فشار ناره رو میگیره و یکم با هم صحبت میکنن و ناره میگه موضوع برادرم بوران مال خیلی قبلها بوده. بورانم نمیخواست که این کارو بکنه. تو همونو همون جوری که توی ذهنت داشتی نگه دار. شب جهان میره خونه دوست دخترش مینه. میره راجع به این ازش میپرسه که چرا گفتی تشییع جنازه نیام؟ ازتم سوال میپرسم جواب نمیدی. با این حالتم اومدی و هیچی نمیگی. این زخما برای چیه؟ من فکر کردم که رابطمون به مرور زمان بهتر میشه. نگو به خاطر اینکه حالا من بچه دارم. جهان میگه این به خاطر شرایط تو نیست. کس دیگه ای هم بود من نمیتونستم فراتر از این برم و ازدواج کنم. الانم با این وضعیتم اومدم پیش دیگه چی میخوای؟ آلیا وقتی که میره پیش بچهش میبینه که نقاشی تمام اعضای خانواده رو کشیده و دوست نداره که برگرده کانادا و میگه به عمو عزت بگو اسباب بازیامو بفرسته و همیشه اینجا باشیم. مینه بعد از اینکه رابطش با جهان تموم میشه کنجکاو و میپرسه که چرا اون زن داشت میدوید. جهان بهش میگه آلیا به خاطر اینکه راز شوهرش رو مطلع شده بود ناراحت بود. عزت به آلیا زنگ میزنه و میگه من هنوز ماردین هستم. نمیتونستم تو رو اینجا تنها بذارم و با یه نفر صحبت کردم که از مرز سوریه فرار کنیم. فقط تو سعی کن بدون اینکه گیر بیفتی از امارت خارج بشی. فردا منتظرتم. از بیمارستانی که توی کانادا آلیا کار میکرده بهش زنگ میزنن و بهش میگن مرخصی تموم شده. آلیا از رئیسش میخواد که یه هفته دیگه هم بهش مرخصی بده و میگه من خودم رو میرسونم. جهان میاد خونه و از پشت سرش میشنوه و بهش میگه چطوری میخوای برگردی؟ آلیا میگه از خدا که نمیشه قطع امید کرد. صبح جهان میره توی اتاق دنیز و یکم باهاش بازی میکنه و بهش یه تلفن میده و میگه موقعهای اضطراری زمانی که فکر کردی که به من نیاز داری و گیر افتادی شماره من این تو سیوه. تو که میتونی با تبلت کار کنی حتما با اینم میتونی. به هم زنگ بزن. فقط اینو قایم کن که مامانت نبینه. آلیا میره توی اتاق ناره که با عزت صحبت کنه. ناره از پشت سر صحبتاشونو میشنوه و در واقع کسی هم که میخواسته کار خروج آلیا و عزت رو انجام بده دمیر بوده. ناره میخواد با آلیا صحبت کنه که از اینجا نره و برای بار دوم اونجوری گیر نیفته ولی آلیا میگه هیچ چیزی بدتر از اینجا موندن نیست.
صداقت به صحبتاشون شک میکنه و میاد داخل اتاق و ناره میگه چیزی نیست. آلیا نگرانم شده بود. اومد ببینه که حالم چطوره. جهان و کایا اومدن با وکیلشون راجع به این صحبت کنن که پرونده قضایی جهان چطور تموم میشه که بتونه از روستاشون بره بیرون. نوچه‌شون میاد و میگه کامیونمون داشته میرفته سوریه و آتیشش زدن. همه سراسیمه میرن به سمت جایی که کامیون هست و صداقت هم همینطور. وقتی که خونه خالی میشه، ناره به آلیا میگه اگر میخوای بری الان فرصت مناسبیه. جهان و آدماش و کایا میرن جایی که کامیون هست و راننده کامیون توی ماشین گیر کرده. ناره سویچ ماشینشو میده به آلیا و میگه به کسی نمیگیم که من اینو به تو دادم. میگیم که از توی اتاقم برداشتی. دنیز رو هم به هوای غذا خریدن برای گربه راضی میکنن که با آلیا بره. ناره جلوی نگهبانان خودشو به حال بد میزنه و نگهبانا رو از اونجا دور میکنه و آلیا هم بچهش رو میذاره توی ماشین ناره و میره. جهان داره شیشه ماشین کامیون رو جدا میکنه که راننده رو نجات بده که صداقت هم سر میرسه. با کلی زحمت راننده رو میتونن از توی کامیون بیارن بیرون و همون موقع هم کامیون منفجر میشه. آلیا میرسه به لوکیشنی که عزت بهش داده بوده و بهش زنگ میزنه و عزت میاد و پشت سرش هم دمیر. آلیا متوجه میشه که عزت اونا رو فروخته. وقتی که دنیز از ماشین پیاده میشه، دمیر میخواد بگیرتش که آلیا بهش میگه توی ماشین بشین و خودش هم سریع سوار میشه و سعی میکنه که فرار کنه. دمیر هم به دنبالشون. دنیز که احساس خطر میکنه از گوشی که عموش بهش داده بوده زنگ میزنه به جهان و بهش میگه که ما توی خطریم. آلیا مجبور میشه که گوشی رو بگیره و به جهان میگه که دمیر بارز دنبالمونه. جهان میگه اون گوشی رو خاموش نکنید. برنامه ردیاب نصب کردم. میام و پیداتون میکنم. آلیا به دنیز میگه گوشی رو بذار توی جیب تو اصلاً در نیار. به انتهای یه جاده خاکی که میرسن، آلیا بچه رو از ماشین میاره بیرون و بهش میگه تا جایی که میتونی بدو برو. خودش هم شروع میکنه به درگیر شدن با دمیر که نذاره بچه رو پیدا کنه. دمیر وقتی که میبینه نمیتونه دیگه رد بچه رو بزنه، آلیا رو میندازه توی ماشین و با خودش میبره. جهان و کایا بچه رو پیدا میکنن و جهان به کایا میگه بچه رو ببر و من خودم میرم دنبال مادرش. از جاده خاکی دمیر رو تعقیب میکنه. دمیر میرسه به یه خونه و آلیا رو با خودش میبره بالا و درم قفل میکنه. جهان میره با شلیک اسلحه در رو باز میکنه و وقتی میره داخل دمیر بهش میگه باید اسلحه‌ات رو بذاری روی زمین و بفرستی سمت من. اونجا توی جر و بحثی که بین دمیر و جهان شکل میگیره، دمیر میگه من بوران رو نکشتم. جهانم میگه من مجبور شدم جلوی خون و خونریزی رو بگیرم. اگر من نبودم خونریزی تموم نمیشد. شما بوران رو میکشتین، اون هم تو رو میکشت. دمیر تعریف میکنه که عاشق دخترعموش بوده و جهان مجبور میشه که با شیدا ازدواج کنه و شیدا بعد از 1 سال خودکشی میکنه و دمیر هم الان توی عشق و مرگ شیدا داره میسوزه و این خونه رو برای شیدا تدارک دیده بوده. جهان میگه من اصلا خبر نداشتم که شما همدیگر رو دوست دارین. زنه رو ول کن. تو با اون مشکل نداری. توی زمانی که دمیر احساسی میشه و شروع میکنه به گریه کردن، جهان اسلحه دمیر رو میگیره و آلیا نجات پیدا میکنه. آلیا میخواد جلوی جهان رو بگیره که به دمیر شلیک نکنه، ولی دمیر میگه شلیک کن. چون که این دشمنی اینجا تموم نمیشه و من دست بر نمیدارم. جهان آلیا رو با خودش میبره و توی ماشین یکم با هم جر و بحثشون میشه و وقتی که میرسن خونه آلیا بچهش رو بغل میکنه و صداقت وقتی که میبینه دلتنگیاشون رفت شد به عمو میگه بیا بچه رو ببر. به آلیا میگه تو دیگه نمیتونی توی این خونه باشی. آلیا میگه وقتی که پسرم اینجاست نمیتونم برم. بچه‌مو بدین تا من برم. صداقت میگه هر کاری که میخوای بکنی بکن. از این به بعد نمیذارم توی عمارت پا بذاری. جهان دخالت میکنه و میگه مامان خطرناکه. همین جوریشم به سختی از دست دمیر نجاتش دادم. صداقت میگه قبل از اینکه نوامو بدزده باید فکر اینجا رو میکرد. یه بار این کارو کرد درس عبرت نگرفت. دومین بار نمیبخشمش. اگر بخواد دوباره اینجا بمونه نوام رو دوباره میدزده. به علاوه یه زن بیوه نمیتونه اینجا بین مردها بمونه. باید بره. جهان میگه مامان بذار اینجا بمونه. صداقت میگه پس به یک شرط.
باید ازدواج کنه. باید با تو ازدواج کنه جهان. آلیا در صورتی که با جهان ازدواج کنی میذارم توی این عمارت بمونی. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.